من کوشا موسوی هستم، متولد 1355. تا 7 سالگیم یه زندگی خیلی معمولی داشتم، حالا گذشته از اینکه جنگ بود و وقایع اون زمان و دلهره‌هاش. خیلی علاقه داشتم که در رشته هنر تحصیل کنم، ولی اون نسلی که ما توش زندگی می‌کردیم یه جوری بود که حالا نه اینکه تقصیر پدر و مادر باشه صرفاً، ولی جو اینجوری بود اون موقع که شما یا باید دکتر میشدین یا مهندس میشدین و یه همچین کلیشه‌ای بود اون زمان. هیچکس اون موقع هنر رو یا نقاش بودن، مجسمه ساز بودن رو شغل محسوب نمی‌کرد اونجوری توی اون نسل. الان فکر میکنم خیلی این قضیه بهتر شده، یا اینکه جوونا جسورتر شدن، خیلی مصممتر میرن دنبال اون چیزی که دوست دارن، تا اون موقع که بیشتر یه چیزی بود که از پیش تعیین شده بود. من خیلی وقت پیش، فکر کنم 18 سالم بود، یه کتابی خریدم به عنوان تاریخ هنر. مدت‌ها این کتاب رو میخوندم و ورق میزدم و خب یه بخشایش برام جذابتر بود، یه بخشایش کمتر. و اونجا من با یک سری هنرمند آشنا شدم توی این کتاب که خب نقش خیلی بزرگی در تاریخ هنر کلاً دارن. یکی از اونا کنستانتین برانکوزی بود که مجسمه‌ساز فرانسویه و من اون موقع فکر میکردم که در زمان خودش چقدر مدرن فکر میکرده، که حتی شاید یه سری از کارهاشو الان بذاریم ما توی نمایشگاهی خیلی ها بیان بگن اینا چیه. یکی دیگه جیاکامتیه که خوشبختانه 2 تا کارش هم داریم خودمون در ایران و اون هم برای من خیلی جذابه. خیلی از کارهای حجم پیکاسو هم برام جذابن و ممکنه برای یکی دیگه اصلا جذاب نباشن و بگه اینا چیه. ولی خب اینا توی زمان خودشون یه کارهایی کردن که شاید خیلی جرئت نمی کردن این کارها رو انجام بدن. در مورد اساتید داخلی هم به همین صورته. مثلا من کارهای استاد صادقی رو خیلی دوست دارم، روند زندگیشون رو خیلی دوست دارم، این پیشرفت کاریشون خیلی برام محسوسه و برای من یکی از جذابترین هنرمندان معاصر هستن. دوران راهنمایی و دبیرستان زمینه هنری برام جذاب بود، ولی هنوز اون قدرت تصمیم گیری رو نداشتم که چی کار میخوام بکنم. بعد از اینکه دیپلممو گرفتم اینجا سعی کردم که رشته معماری رو ادامه بدم. یه رشته‌ای بود که به هنر خیلی نزدیک بود و همزمان من میتونستم مهندس شدن رو هم داشته باشم که ناخودآگاه توی ذهن بود که حالا باید مهندس بشیم. و اینجا کنکور دادم، قبول نشدم و رشته کامپیوتر قبول شدم و حدوداً 2 سال ادامه دادم و یه موقعی انصراف دادم و به آلمان مهاجرت کردم. اونجا هنوز این جسارت رو نداشتم که برم توی رشته‌ای که خیلی واقعاً دوست دارم تحصیل کنم و گفتم این معماری خب خیلی نزدیکتر به رشته‌های هنری و خیلی هنر توش وجود داره واقعاً و رفتم معماری خوندم. دید من رو معماری خیلی عوض کرد و یکی از چیزایی که خیلی مهم بود کلاً و ما آموزش میدیدیم خیلی هدفمند چگونه دیدن بود در رشته معماری. به ما همیشه میگفتن یک معمار باید همه چیز رو یه جور دیگه ببینه تا یک فرد عادی و این کلاً خیلی کمک کرد به من، چون همینجوری که توی خیابون راه میرید یا داخل یه ساختمونی هستید سعی میکنید یه چیزایی رو ببینید که شاید برای بقیه جذاب نباشه و خب این قطعاً توی کارهای بعدی شما تأثیر خواهد داشت. بعد که تحصیلاتم تموم شد یه شرکتی استخدام شدم، حدود 12 سال به عنوان یک معمار از صبح تا شب توی اون شرکت کار میکردم و در کنارش هم کار هنری انجام میدادم، یعنی نقاشی میکردم بیشتر و طراحی. و یه جایی شد که من پیش خودم گفتم که
زندگی نمیتونه این باشه که من ساعت 8 صبح برم سر کار و بعض وقتا تحویل پروژه 10 شب 12 شب برگردم خونه خسته و کوفته و یه موقعی بود تصمیم گرفتم که استعفا بدم، فقط تمرکزمو بذارم روی هنر. البته که تا چند سال من با همون شرکت به صورت پروژه‌ای کار میکردم چون بالاخره درآمدم باید میبود یه مقداری، ولی در طول سالها دیگه به کلی معماری رو گذاشتم کنار و فقط کار هنری میکردم. من سعی میکنم از همه مدیوم ها و متریال ها استفاده کنم. این بیشتر به این خاطره که من دوست دارم که چیزای جدید تجربه کنم. این که نقاشی باشه یا مجسمه یا چاپ دستی، ویدیو، حتی بیشتر برای من اون چیزی که میخوام بیان کنم مهمه. نگاه میکنم ببینم با چه مدیومی من میتونم راحت‌تر چیزی که میخوام بگم رو ارائه بدم. برای همین اونجوری نیستش که من خودم رو نقاش بدونم یا مجسمه ساز یا چاپگر بدونم. بیشتر اون حرفه برام مهمه و سعی میکنم که اون مدیومی را انتخاب کنم که به ساده ترین و راحت ترین وجه باش بتونم این حرفم رو بزنم. خیلی از این کارهایی که دارم اول نقاشی بودن و بعد تبدیل به حجم شدن یا مجسمه، و یا برعکس اول مجسمه بودن و بعد از توی مجسمه ها یک سری نقاشی به وجود اومدن و همیشه این دوتا برای من همدیگر رو تکمیل میکردن و اصلا تعصب خاصی ندارم روی مدیوم و حتی متریال. خیلی به این موضوع معتقدم که این متریال هست که باید در خدمت من باشه و نه برعکس. برای همین هیچ وقت متریال دوست ندارم منو محدود کنه، بلکه برعکس دوست دارم که من متریال رو محدود کنم تا جایی که لازمه، چون هیچ قانونی وجود نداره و اینکه اونها باید در خدمت من باشن و نه اینکه من در خدمت متریال باشم. من یه مجموعه داشتم سال 1399 به اسم بی پایان و نامعلوم. توی اون مجموعه که یک میز شطرنج 8 متری بود، یه اینستالیشن بود که در گالری آران نمایش داده شد. اونجا هم خیلی از فیگورها هستن که یه سه فیگورهای شطرنج که خیلی هاشون دست ندارن. دست برای من سمبل انجام دادنه. ما خیلی موقع هستش که میتونیم یه سری کارها رو انجام بدیم ولی نمیدیم و وقتی ما کاری انجام نمیدیم فرقی نمیکنه که دست داشته باشیم یا نداشته باشیم و حتی اونهایی که دست دارن توی اون فیگورها هم با دستهاشون دارن کارهای بیهوده انجام میدن. اگر که مثلا فیگورها رو ببینین میبینین که استفاده از دست توی این مجسمه ها باز هم برای القا کردن انجام ندادنه و اینا از دستهاشون برای اون چیزی که به خاطرش دست دارن استفاده نمی کنن و دارن کارهای کاملا بی ربط و بیهوده انجام میدن حتی با وجود دست داشتن. ستون فقرات که من توی خیلی از کارهام هم میبینید که شاید به صورت اغراق شده سعی کردم اینها رو نمایش بدم. یک سری حسها و در حقیقت برای من سمبل یک سری از چیزها بوده این ستون فقرات. نمیدونم، حالا من تو خیلی از فیلم ها یا حتی کارتون های بچه ها خیلی موقع میان خشونت و وحشیگری یک موجود رو نشون بدن، اون موجود رو با دنده های بیرون زده با ستون فقرات مثلا خیلی اغراق آمیز نمایش میدن که از طرفی نشون میده این موجود خیلی گرسنه است و به خاطر همین موضوع خیلی هم خشنه. من سعی کردم از این ستون فقرات که حالا شاید منبع الهامش همین فیلم ها و کارتون ها بوده توی کارام استفاده کنم که فقر رو نشون بدم یا از یه بعد دیگه همین خشونت رو به نمایش در بیارم.
فقر حالا صرفاً منظور فقر گرسنگی نیست. فقر میتونه فقر فرهنگی باشه، فقر میتونه فقر ذهنی باشه و این دیگه به برداشت بازدید کننده و مخاطب مربوطه که چه حسی از این کارها میگیرن. حتی اگه حجم‌ها هم خشن نباشن یا زمخت نباشن، شاید خیلی حجم‌های بامزه‌ای باشن، ولی این ستون فقرات همیشه وجود داره. مجموعه بیپایان و نامعلوم که در گالری آران سال 1399 نمایش داده شده بود، شامل یه سری نقاشی بودن که در حقیقت روی سطح بوم هیچ کاری انجام نشده بود و صرفاً فقط یک دست رنگ خورده بود و من بیشتر سعیم این بودش که بازی کنم با این فضایی که یک بوم عمیق ایجاد میکنه و اون بشه بستر کار من و من از حجمی که این بوم برای خودش میسازه استفاده کنم و صرفاً روی بوم و به حالت تخت و دو بعدی نقاشی نکنم. برای همین شروع کردم یه سری چیزها رو امتحان کردن و تجربه کردن. شروع کردم کناره های بوم که در حقیقت جای قاب هست یا اینکه هیچ کس حتی ممکنه رنگ هم روی اونها نذاره چون چیزی محسوب نمیشه، روی کناره های بوم کار کردن یا بغل بوم، اون فضای 3-4 سانتیمتری که وجود داشت، یا بالای بوم و خیلی ها که از بازدید کننده ها که می اومدن نمی دیدن اینها رو، اصلا قابل دیدن نبودن، فکر می کردن که یک عنصر و المان دکوریه وسط یک نمایشگاه مجسمه و حجم و توجهی نمی کردن و من به خیلی ها می گفتم اون نقاشی ها رو دیدین؟ خیلی ها با لبخند می گفتن بله، چون فکر می کردن که نقاشی باید روی بوم باشه و بعد که می دیدن خیلی براشون جالب بود که میشه صرفاً روی سطح روبروی بوم نقاشی نکرد. این برچسب‌ها رو دیدین تو خیابون میزنن؟ یه مدت خیلی زیادی من حدود 2 سال فکر کنم از این برچسب‌ها میدیدم این ور اون ور، عکس میگرفتم. من یه مدتی میشد که موقعی که تو خیابون قدم میزدم یا خونه کسی میرفتم این برچسب‌های تخلیه چاه و لوله بازکنی رو خیلی میدیدم و از یه جایی شروع شد که من اینا رو خیلی دقیق‌تر نگاه کنم. حدوداً 2 سال بود که من هر جا این برچسب‌ها رو می‌دیدم ازشون عکاسی می‌کردم. یعنی فکر می‌کنم حدود 1000 خورده عکس من از این برچسب‌ها گرفتم. در نظر اول برام خیلی جذاب بودن به خاطر رنگشون، چون همه سعی کرده بودن که از همه براق‌تر باشن یا اینکه بولدتر باشن یا رنگ‌های خیلی مثلا فسفوری استفاده کنن و بیشتر تو چشم باشن. در نظر اول که برام یه چیزی بود که شبیه پاپ آرت بود و خیلی رنگ‌های شاد داشت و خیلی جذاب بودن وقتی اینا کنار هم قرار می‌گرفتن. و جنبه بعدی قضیه که خیلی مهمتر بود این مزاحمتی بود که اینا ایجاد می‌کردن، چون شما یه ساختمون خیلی تر و تمیز و نو بازسازی شده فرداش می‌دیدی که دور و بر زنگ در روی زنگ همه جا پر از این برچسب‌هاست و خیلی موقع می اومدن اینا رو تمیز میکردم ولی 2 روز بعد داستان همین بود. این بود که شروع کردم این موضوع رو به عنوان یه معضل اجتماعی شهری بزرگنمایی کنم، به این صورت که من این برچسبایی که حدوداً 42 میلیمتر در 82 میلیمترن، یعنی 4 سانت در 8 سانت رو شروع کردم 10 برابر بزرگتر نقاشی کردم. هدف من از بزرگ نقاشی کردن این برچسب‌ها بزرگنمایی این معضل بود در حقیقت و اینها رو در اتاق برق گالری دستان پروژه های بیرون دستان سال 97 نمایش دادم و در حین اینکه من داشتم این برچسب‌ها رو به خاطر جذابیتشون و این معضلی که ایجاد کرده بودن و هیچ برخوردی باهاش نمیشد، در حقیقت برخورد جدی، در حینی که اینا رو داشتم نقاشی میکردم به یه موضوع خیلی جالبتری رسیدم. اونم این بود که این لغت نچندان حالا مثبت تخلیه چاه و لوله بازکنی
در کنار اسم خیلی از مشاهیر ما که این کوچه ها و خیابون ها به اسم اونها هست قرار گرفته بودن و این یه کنتراست خیلی عجیبی برای من بود. لوله بازکنی و تخلیه چاه سهروردی یا بسیار از اسمهای دیگه مثل دکتر فاطمی که این تلفیق این دوتا لغت یا این اسم و پیشوند تخلیه چاه و لوله بازکنی خیلی یه دفعه برام جذاب شد و دیدم خیلی از مشاهیر ما این پیشوند رو دارن در حقیقت توی این برچسب‌ها. حالا خوشبختانه خیلی کمتر شده و این حالت برچسب بودنشون کمتر شده و خیلی دیگه کاغذ میندازن که روش این شماره تلفن ها نوشته شده و برام جالب بود دیگه، با وجودی که تلفن تمام کسایی که این برچسب‌ها رو تولید میکنن روی اون برچسب‌ها نوشته شده بود، هیچ برخورد جدی نمیشد با این قضیه. من در مجموعه اخیرم به عنوان ایستایی که در گالری آران برگزار شد یه مجموعه رو سعی کردم جمع کنم و از این طریق خواستم ایستایی و در جا زدن انسان رو نمایش بدم، اون هم نه از نظر تکنولوژی یا پیشرفت‌هایی که میشناسیم هممون، بلکه به نظر من اینجوری بود که انسان از یه جایی به بعد در حال در جا زدن بود از نظر انسانیت و هست هنوز. برای این کار سعی کردم که از پایه استفاده کنم، پایه های میز و صندلی، چون میز و صندلی همیشه ثابت هستن و تا قبل از اینکه ما حرکتشون ندیم، از اینجا برشون نداریم بذاریم یه جای دیگه، همونجا خواهند موند. یک موضوع دیگه ای هم که بود، من مدت‌ها هر نمایشگاهی میرفتم، هر کاری رو میدیدم خیلی از استندهای خیلی استاندارد استفاده میکنن و خیلی از گالری‌ها میتونم بگم که این استندها رو گوشه دیوار میچینن و ما پشت کارها رو اصلا نمیتونیم ببینیم، در صورتی که پشت کار هم جزو کار محسوب میشه و شاید خیلی موقع خیلی حرف بیشتری برای گفتن داشته باشه. حجم یک چیز سه‌بعدیه، آدم بتونه تمام ابعادش رو ببینه به عنوان بازدید کننده و نه فقط از روبرو، وگرنه خب نقاشی میتونست باشه. این بود که شروع کردم به فکر کردن در مورد این موضوع و یه موقعی دغدغه‌ام شد که یک سری مجسمه یا حجم داشته باشم که پایه کار جزوی از کار محسوب بشه، یعنی نشه مجسمه رو از پایه کار جدا کرد یا بدون اون نمایش داد. قضیه تکرار یه موقعی برای من شروع شد که داشتم روی کاغذ خطی می‌کردم و شروع کردم همون چیزی رو که یک بار طراحی کردم و کنارش دوباره همون جوری طراحی کردم و یه دفعه به یه حجمی رسید که برای من جذاب بود و بعد شروع کردم یه مقداری تحقیق کردن و کارهای مختلف دیدن. این تکرار رو خیلی از هنرمندای دیگه هم توی کارهاشون دارن، آقای علی اکبر صنعتی مثلا. و یک موضوع دیگه هم این بودش که احساس کردم این تکرار به من آرامش میده. خیلی هم اتفاقا زمان میبره این کار رو انجام دادن، ولی یه حسی داره برای من مثل مراقبه، نمیدونم اسمش چیه این حس، ولی اینی که شما بشینید و ساعتها یک چیزی رو تکرار کنید، حالا با اندکی تغییر توی هر چهره‌ای شاید یا هر سوژه‌ای که انتخاب کردید و به یه حجمی برسید که بعدی به یه تصویر کلی منتهی میشه و این برای من خیلی جذابه. یعنی اون موقعی که من این کارو میکنم به هیچ چیز دیگه‌ای فکر نمیکنم و انگار توی عالمی هستم که فقط میخوام این صفحه پر بشه و تموم بشه و بعد من ببینم نتیجه این چی میشه. به قول مرحوم بهمن جلالی سر یکی از کلاساش اومد گفتش که ما بدون این پورتری 2x3 روی کارت شناسایی یا گذرنامه هیچ چی نیستیم. این بر من خیلی جالب بود. با پورتری ما شناسایی میشیم و گذشته از اون خیلی از حس‌ها رو میتونیم منتقل کنیم که با بقیه اجزای بدن نمیتونیم منتقل کنیم.
برای همین پورتره برای من خیلی جذابه همیشه و خیلی از حسا رو میتونم با پورتره منتقل کنم، حتی اگر حس بی حسی باشه. یعنی خیلی از کارهای من پورتره ها اصلا هیچ حسی ندارن، ولی به نظر من اینم خودش یه حسه. نمیدونم تا چقدر موفقم این حس رو منتقل کنم، ولی سعی میکنم که با نگاه، با جهت بدن یا سر یه حسی رو منتقل کنم. خیلی موقع هستش که این حس اینجوریه که مجسمه ها دارن روبروشون رو نگاه میکنن و در حقیقت هیچ حس خاصی ندارن که این خودش یه حسیه برای من. یه موقعی هست مجسمه ها دارن پایین رو نگاه میکنن یا برعکس بالا رو نگاه میکنن. اینا برای من یه سری حس رو منتقل میکنه که من سعی میکنم اینها رو به مخاطب انتقال بدم. خیلی موقع هم هست که این حالتها شاید خود من باشم، چون منم به عنوان یک انسان یه موقعی ناامیدم، یه روز بلند میشم خوشحالم، یه روز امیدوارم، روز بعد شاید یه حس دیگه ای داشته باشم و اینها شاید بشه گفت که حالتهای مختلف خود من هستن، صرفا شخص خارجی شاید نباشه، ولی خب حسایی هستن که همه آدمهای دیگه هم میتونن داشته باشن. مجموعه آخر من که در خرداد ماه سال 1401 در بیوینگ روم گالری آران به نمایش در اومد، مجموعه هست به اسم بازماندگان. ایده اصلی این مجموعه از اتفاقی بود که در سال 1400 افتاد. تالاب هورالعظیم خشک شد و گاومیش هایی که اونجا محل زندگیشون بود تلف شدن به خاطر این خشکسالی و تصاویری که رسانه ها از این واقعه پخش می کردند که خیلی هم تأسف برانگیز بودن، بدنهای بیجان این گاو ها بودش که در بستر این تالاب افتاده بودن و از خشکسالی از بین رفته بودن. اینها توی ذهن من مثل این بود که اینها یه تکه های سنگی هستن که هر کدومشون 2 شاخ دارن. در این مجموعه سعی کردم که متریال اصلاً برام اهمیت نداشته باشه و سوژه اصلی همین گاوها باشن. برای همین سعی کردم که از هر متریالی که امکان استفاده از اون هست استفاده کنم. حتی با فلز کار شده، با خمیر کاغذ یا پاپیه ماشه کار شده، یا ترکیب اون با برنز از سنگ‌هایی که در طبیعت پیدا کردم استفاده کردم، اونها رو هم با برنز ترکیب کردم و به خاطر اینکه سنگ یک مقداری سمبل بیجانی هست و من سعی کردم برای اینکه یک یادآوری یا ادای احترامی به این موجودات باشه و در نکوهش این گاوها بودش که این مجموعه رو گردآوری کنم. به نظر من هر هنرمندی باید یه سری دغدغه داشته باشه، ولی گل و بلبل رو که خب میتونیم بکشیم، هممون خوشم میگذره و قشنگم هست. حالا از یه جهت اصلا من دوست ندارم به خودم بگم هنرمند، چون به نظر من خیلی واژه بزرگیه و هیچ کس حق نداره به خودش این رو اطلاق کنه. در حقیقت مردمن که تصمیم میگیرن کی هنرمنده کی نیست و احساس میکنم من در مسیر هنرمند شدن دوست دارم برم جلو.